افزایش قد این بار تضمینی بالای 30 سال توی 2 سال، اما زیر 30 سال 1 ساله نتیجه میگیری. نتیجه نگرفته بیا پولو پس بگیر آقا، دعوا کنه بیا بگی برو. اینو برای من فرستادین توی اینستاگرامم و چند روز پیش. امروز رفتم پیداش کنم، پیدا نکردم. احتمالاً منو بلاک کردن. میگن اون ویدیو نساختم براش. اما برای اینکه بخوام پیداش کنم یه سرچ زدم افزایش قد تو اینستاگرام، کلی پیج آورد و منو به فکر فرو برد که همین نکنه اشتباه میکنی. چون قبلا من خیلی تحقیق کردم بخاطر قد خودم 186 سانتی متر. آدم قد کوتاهی نیستم، اما به خاطر کارم به عنوان یه مدل خیلی میتونست برای من خوب باشه. قدم 189 می بود اما نبود. تو همین یوتیوب هم من قبلا ویدیو ساختم که اگه اسکرول کنیم ببینین کلی مطلب مفید یاد میگیرین راجع به قد. اما این دفعه میخوام یه ذره عمیق‌تر بشم به خاطر اون پیجایی که دیدم. شاید من اشتباه میکنم. خلاصه کلی وقت گذاشتم. تمام این پیج‌ها 3 تا ادعای اصلی دارن که میخوام تک تکش رو تو این ویدیو با هم بر اساس مقالات علمی بررسی کنیم. ادعای اول میگه با افزایش قطر یا ارتفاع دیسکای کمرمون، ستون فقراتمون، قدتون میتونه بلند باشه. این افزایش هم میتونه به خاطر هیدراته کردن ستون فقرات باشه، یعنی اون دیسکا باشه. تو پوق میزنم شما ببخشید. هم به خاطر غضروف سازی میشه. حالا یه سری داروها و مکمل‌ها و تمرین‌ها هست که بدیم بهتون، غضروف سازی میشه و قدتون بلند میشه. خیلی هم منطقی به نظر میاد. ما تو این دیسکای کمرمون اگه حساب کنید، شما یه دیسک کمر یه 7 تا داری، این گردنتون، پشتتون یه 12 تا داری، یه دونم 5 تا اون کمر داری. حالا دیسکای خیلی پایینو دیگه ولش کن، ماشین حساب بردارم. این 7 تا و 12 تا و این 5 تا، شما مشتری خوب ما هستی، لایک میکنی، کامنت میکنی، عضو کانالم هستی. نمیشه عضو اینجوری گفتم، اما عضو کانال هستی. من یه تخفیفم به شما میدم. از این 24 تا ما گردن رو در نظر نمیگیریم، 7 تاش نه، 2 تا به خاطر این کامنتی که الان میذارین همین الانو میشه 15 تا. 15 تا دیسک کمر برای شما حساب کنیم. هر کدوم هم نیم سانت. اصلا بحثی نیستش. افزایش ارتفاع یا قطر داشته باشه میکنه برای شما 7.5 سانت. خیرشو ببین آقا، مشتری شدی. 7.5 سانت افزایش قد میتونی داشته باشی با نیم سانت. بیا من برات مینویسم مکمل این تمرینات، بگی برو 7.5 سانت برای 1 سال رشد میکنه. معمولا فاز این عزیزانم اینه که آقا تو دنیا به این بزرگی فقط من این فرمولا رو میدونم که تمرینات خاص و مکملای خاص هیچ کس دیگه هم نمیدونه. به کسی دیگه هم تو دنیا نمیخوام بگم، مثلا نمیخوام بفرستم حالا آسیای شرقی اینا رو بگم دیسکاشون افزایش پیدا بکنه، میانگین قدیشون افزایش پیدا کنه، چون حالا هموطن ارق دارم به وطنم. اینو به صورت پکیج تو شما بهتون میفروشم، اونم تو اینستاگرام. خب این خیلی منطقی به نظر میاد. خدا وکیلی این میدونین میشه فکر کنی رو کاغذ اینا، آره دیگه میشه 7 سانتی رشد کرد. اما از نظر علمی دیسکای کمرمون شکلشون رو دقت بکنین، یه مایع درونی داره، یه قشای بیرونی داره که غضروفی هستش و کلا غضروفا تو بدنمون 3 نوعه که یه نوعش حالت الاستیکی داره، مثلا این غضروف گوش، می‌بینی این غضروفه بینیمون، این هم یه نوع غضروفه. یه نوع دیگه غضروف هستش که برای مفصلا هست، حالت الاستیکی اینا نداره، اما یه سطح صیقل مشتی ایجاد میکنه که مفصلا و اینا با هم سابیده نشن. یه نوع دیگه هم هستش که همین دیسکو تشکیل میده که یه بافت حالا توریتور و فیبریتور داره و حالت الاستیکی زیادی نداره، خیلی سخته اما انعطاف پذیره که اون مایع درون دیسکو تو خودش نگه داشته که اگه اون بافته شل باشه، صدمه بیرون یا هر اتفاقی بیفته، اون مایع درونش بزنه بیرون، به اصطلاح میگم ما دیسک کمر گرفت. و غضروف هم جزء بافت‌های همبند هستن. بقیه بافت‌های همبند استخون، عضله. یه تفاوت بزرگی که این بافت همبند با استخون و عضله داره اینه که تو استخون و عضله عصب هستش و اگه اتفاقی براش بیفته ما میفهمیم، اما بافت همبند به نام غضروف نه عصب داره نه جریان خونی توش، اصلا رگی داره توش، بی رگ و ریشه است. برای همین یه مشکل بزرگی داره که ریکاوری یا ترمیم نمیشه. شما استخونتون بشکنه میتونید ترمیم کنید، عضلاتتون پاره بشه باز ترمیم میشه، اما بافتای همبند ترمیم میشه گفت نمیشه، نه کلا نشه، اما چون جریان خونی نیست و به خاطر ماتریکسشون که خیلی فشرده هست، ترمیمشون نزدیک به
صفر هستش. برای همین اکثر افرادی که پا به سن میذارن مشکل زانو پیدا میکنن یا ورزشکارایی که کلا مشکلات مفصلی پیدا میکنن خیلی باید هزینه کنن و اکثرا باید عمل جراحی بکنن تا بتونن درمان بشن یا حداقل جلوی بدتر شدنش رو بگیرن. اگه قرار بود مفصل سازی قضروف شده اون کارتریج خیلی راحت ساخته بشه زیاد بشه که الان مادر بزرگ من خدا بیامرز قبل فوتشون انقدر پادرد نداشتن. بقیه ورزشکار به خاطر جراحت نمیرفتن زیر تیغ جراحی. پس ادعای اول که با قضروف سازی ستون فقرات بتونیم بلند بشیم کنسله، چون اصلا ماهیت قضروف‌ها اینجوری نیست. یه نکته واضح کنم، تمام حرفایی که دارم میزنم برای زمانی است که صفحات رشدیتون بسته شده. اگه قبل از صفحات رشدی بخواید ویدیوهای قبلی من هست پرانتز بست. اما در مورد هیدراته کردن دیسک‌ها و بزرگتر کردنشون رفتم من تحقیق زیاد سرچ کردم، چند تا تحقیقی دیدم. یه تحقیق اومده بود 10 تا مرد و تحقیقات زیادی بود، یکیشون دارم مثال میگم چون ربط نمی‌کنم طولانیش کنم. 10 تا مرد بالغ و شیک و مجلسشون اومده بودن، هم ام کرده بودن هم با یه متدی به نام استادیومتریک اومده بودن ستون فقراتشون رو اندازه گرفته بودن تو حالتهای مختلف. یه بار نشسته وزنه گذاشت، وزنه 10 کیلو رو شوناشون گذاشته بودن، بعد استرچشون داده بودن، یعنی اون ستون فقرات رو با اون یه بیلبیلک حالت دوشک زیر ستون فقراتشون به مدت 10 دقیقه 15 دقیقه استرچ داده بودن. خلاصه ور رفته بودن با این آدما بنده خداها که ببینن آقا جون این صفحه ها چقدر واضح بسته میشه، چند سان تغییر میکنه و کلا خیلی چیزای دیگه. حالا من دارم ربطش میدم به این ویدیو. اما نتیجه که برای من و شما مهمه دیده بودن آره آقا جون شما برید ستون فقرات رو استرچ بدی و دیسکا رو فرصت بدی که هیدراته بشن دوباره، طول ستون فقرات تغییر خواهد کرد. اون پایین‌تر نمودارهای مختلف اینا لینکشو میذارم، خواستیم بریم خود تحقیق رو ببینیم. خب این یه نقطه مثبت میتونه باشه، خبر خیلی خوبی باشه. اما اگه دقت کنیم به داده ها میبینیم آقا این تغییرات طول چقدر بود. البته اینو میدونستیم که از قبل ما تو طول روز قدمون بالا پایین میشه، یعنی زمانی که نشستیم بعد از چند مثلا 15 دقیقه چیزی که اینا سرچ کرده بودن دیده بودن قد ما میزان ستون فقرات ما کوتاه‌تر میشه. یا وقتی که شما چیز سنگینی بلند کنید فشاری باشه این پرس شدن دیسک ها طبیعیه وجود داره، اصلا برای همین دیسک گذاشتن که استخون رو استخون نره. اما مد نظر ما اون میزان هیدراته کردن دوباره است که چقدره. خب بر اساس این اطلاعات خب یه پرانتز دیگه واکنم، قد آدمایی که توی این آزمایش بودن متفاوت بود، برای همین عددهای مختلفی بود بنا به قد، اما به طور میانگین حدوداً بین 2 تا 3 میلیمتر افزایش داشته. بعد در بهترین حالتش هم زیر 1 سانتی متر بوده این افزایش طول ستون فقرات و اینا. حالا نمیدونم از کجاشون اینا در آوردن اون عدد و رقمایی که ما حساب کتاب کردم. اگه بر اساس داده ها و اطلاعات طبیعی بخواین بگیم آقا چند میلیمتر، که بازم میگم اینم طبیعی، ما اول صبحمون رو قد بگیریم تا آخر شب خیلی 1 سانتی متری قدمون میتونه متفاوت باشه بنا به حالا هر فرد، اونم به خاطر خاصیت این دیسکاست. و باز هم میبینیم که این قد افزایش قد 7-8 سانتی متریه باز نه نشد. از یه طرف دیگه یه کاتگوری ادعا هست که میان یه معجونایی براتون می‌نویسن، سری پودر و مود رو یه چیز مکملای خاص که تو اون پیجم بود که میگفت ما یه سری مکملای خاص می‌نویسیم بعد برین این آزمایش رو کنیم اون آزمایش رو کنیم، با توجه به آزمایشتون یه سری مکملای خاص می‌نویسیم. مکمل‌های خاص چیان؟ یا باید آمینو توشون باشه، آمینو اسیدها توشون باشه، یا باید ویتامین ها باشه، یا مینرال باشه، یا درشت مغذیا باشه، چربی، کربوهیدرات، یا مثلا خود پروتئین باشه. غیر از این چیز دیگه تو دنیا نداریم که شاید باورتون نشه، اما همه اینا روشون آزمایش بارها شده، چیزهای مختلف تست شده ببینن چه نتیجه‌ای میشه داد و هیچ نتیجه‌ای برای قد نداده. بعد از صفحات رشدی میگم حتی هورمون‌ها که مخصوصا هورمون رشد که اصلا مسئول رشد آدم هست، یعنی هورمون رشد دیگه میرشدونه، بعد از بسته شدن صفحات رشدی کاری نمیتونه بکنه برای قدتون. خیلی دوستان به اون کسایی که میگن ما یه مکملای خاص داریم بیام مکمل خودمو بهشون بخورونم. مکمل منم اوره امین هندی مثلا، تر صبحم غلظتش بالاتره. واقعا یه مکمل خاصه که شما مصرف بکنیم اصلا زندگیتون معجزه میشه. دوش یه بهت بدم.
پس هر کسی تو این کاتگوری بود به شما گفت من این مکمل خاص دارم، بگو مکمل بر اساس چه مقاله‌ای، رفرنس نامبرشو بده، اینجوری بتونیم تحقیق کنیم، دیتاهاشو ببینیم. اما این کاتگوری دیگه هم هست میگه با حرکات اصلاحی میشه افزایش قد داشت. حرکات اصلاحی دایره گسترده‌ای داره، پای پرانتزی، پای ضربدری، کایفوز، لوردوسیس، نمیدونم خیلی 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 داستان‌ها هست که میتونه ساختار و پوزیشن شما رو تغییر بده. پوزیشنی که من کامنت گذاشتم یعنی چی؟ واقعا فارسیش میگم پوزیشن میشه فارسیش. ما میگیم یعنی وضعیت ظاهریتون رو تغییر بده و تغییر وضعیت ظاهری خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. یه کاغذ آقا یعنی چی؟ این شما این لهین بد میشینین، اگه شما خودتون رو صاف کنین مسلماً بلندتر به نظر میرسین، ارتفاعتون بیشتر میشه. اما یه نکته ریزی هست که افزایش قد، تعریف افزایش قد از نظر علمی یه جورایی میشه افزایش طول استخوان‌ها با استخوان‌سازی. که استخوان‌های بلند تو اون جایی که صفحات رشدی هنوز باز هست، به اون میگیم افزایش قد. یعنی وقتی زمانی که استخوان سازی میشه، استخوان جدید میاد توی بدنمون، میشه افزایش قد. حرکات اصلاحی یا اصلاح پوزیشنتون درست بلندترتون میکنه اما افزایش قد نداره. یعنی من همین قسمتی که 186 سانتی متر هستم، بعد بشینم قوز کنم یا هر مشکل ناهنجاری داشته باشم، از 186 سانتی متر کمتر به نظر میام، یعنی اینجوری تر به نظر میام که اصلاح کنم دوباره برمیگردم به اون طول اصلی. خیلی اصلا به مدت زیادی ناهنجاری داشتن و فکر میکنن ارتفاعشون همینه، که در صورتی که نه، ارتفاعشون بیشتر بوده، خم شدن یا بالا یه جوری دفرمه شدن. برای همین یه جوری این که بگیم افزایش قد خواهی داشت غلطه از نظر علمی، اما افزایش ارتفاع تو خودت میتونی ببینی. اما اون جوون غیوری که میای توی اینستاگرام من برای من کامنت میذاری که من اگه قوزمو درست کنم چقدر قدم بلند میشه، اگه من پای پرانتزیم درست بشه چقدر درست میشه. من اکانتتو میبینم، حتی از نه پروفایل پیکچر داری، نه اسمت معلوم میکنه جنسیت چیه، نه من هیچ تخصصی دارم. و اون بنده خدا دکتر میره سالها درس میخونه، میره کلی نمونه میبینه، کلی آزمایش میکنه خودشو، آره، که بتونه تشخیص بده و اصلاح کنه. و اون شاید بتونه با معاینه کردن تو، وقت گذاشتن رو تو و معاینه کردن یه تخمینی بهت بده من چه جوابی میتونم بهت بدم. مثلا نمیتونم ببینم تو مردی یا زنی که جواب تو بدم یا نه. کسایی که ناهنجاری دارن بهترین کار اینه که برن پیش یه پزشک خوب، یه ارتوپد، یه فیزیوتراپ، پزشکی که مرتبط باشه بتونه کمکشون کنه و با اصلاح دفرمگی ها خیلی ساختار بهتری به خودش بده. که کسایی که تو این زمینه دارن فعالیت میکنن فکر میکنم واقعا فعالیت مثبتی میکنن. پزشک هستن، پزشک مرتبط هم هستن. اما اون کسی که اون پیجر زاده فکر کنم منم بلاک کرده، حالا هر طبیب چیه دوش عرق کاسنی توی یه سری پستاش میفروخت، مسلما جزو این کاتگوری نیستش. حالا دیدینش سال منم برسونیم بهش بگین های شارلاتان. اون دو تا کاتگوری اول و دوم کلا برخوردین بهش بریزین دور. از نظر من قسمتی میتونم نظرم بدم. پزشکایی که حرکات اصلاحی میتونن اصلاحتون کنن ارزشمند هستن، اما بازم تو این دسته‌بندی کاتگوری مراقب شارلاتان ها باشین. خیلی ها هستن الکی میان تو این کاتگوری خودشون اینجوری غالب میکنن. به هر حال زندگی هزینه است، هزینه داره، باید پول در بیارن. خیلی هم میخوان از جیب بقیه مفت پول در بیارن. مراقب خودتون باشین. ممنون از اینکه حمایت هم میکنین. خداحافظ.